اصل اولی در ضرر رسوندن به بدن نه به نفس که اسمش قتل، اون ضرر رسوندن به بدن هر جور ضرری باشه غیر از ثلاثه: یکی قتل نفس، دو تلف عضوی یا قوی، سه که سیومشو من عرض میکنم به خاطر تسالم اگر نه متعرض نشدن غالبا، و اون اینه تعریض نفس للامراض الخطیره، یک کاری بکنه که سرطان بگیره نعوذ بالله. این سه تا جایز نیست. اولیش بالادله الاربعه که قتل نفس باشه، دوم و سیوم، دوم بالاجماع که متعرض شدن، سیومش هم بالارتکاز و امثاله. غیر این سه تا آدم سرشو بشکنه، دستشو بشکنه، اما بلایی سرش نمیاد ها، یعنی نمیمیره، یک عضوی یک قوه قطع نمیشه، یک امراض خطیره نمیگیره. اصل اولی جواز الناس مسلطون، یعنی مشهور بین فقها، فقط استثناء یک فقیه من دارم دومی ندیدم که بگن لا ضرر، یعنی نه فقط لا ضرر در احکام، یعنی اصل اولی اینه که اضرار به بدن رسوندن حرامه. من احدی از فقها ندیدم، فقط صاحب مستند اینو میگه. وقت علی القاعده است، آدم در هر جهتی سرشو بشکنه، دستشو بشکنه، از محرماته؟ نه، یعنی یه فقیه غیر از صاحب مستند نمیگه این را. وقت علی القاعده است، روایت هم یعنی نارضی نیست، صحیح السند بود. ها، یعنی فرمایش مرحوم شیخ الشرع، اینو من دیدم، شیخ الشرع تعبیر صحت کرد. آره خب بله، علی کل متأخرین رسمشون تعبیر صحت از غیر سند بکنن، در متقدمین متعارف بوده. نفس یا بدن؟ بدن بفرمایید. نفس اینی که فقها میگن مضر به نفس نباشه. نفس یعنی جان در فارسی. بیهوده، کار بدیه. مگه عقلا ملاک شرع هستن؟ عقلا که ملاک احکام نیستن، ما هستیم و کتاب الله و عترتی. الناس مسلطون علی انفسهم عامه، این ستا استثناء شده. چی؟ چرا؟ اما حروم کار عبث؟ این کسایی که میشین همچه تسبیح میگردونه، این کار عبث نی؟ اما از محرمات نی؟ عبث یه عنوان حرام دلیل میخواد. الناس مسلطون خودش سند نداره، اما معمول به هاست و آیه قرآن داره النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم. یعنی چی؟ یعنی همه ولایت دارن بر نفس خودشون، نبی اولاست از اونا، چون با افعال تفضیل ظاهرش اینه دیگه، متبادره ازش. حالا بعضی تشکیک میکنن که روایت الناس مسلطون سند نداره، ما الناس مسلطون نمیخوایم، النبی اولا دلیل.